به نظرتون چرا بیشتر مردم خواستن که در جامعه دنیوی زندگی کنند؟ با اندیشه من جمهوری تاجیکستان که همچون دولتی دنیوی و یعنی حکومت که در جامعه جهانی همچون یک سوبک یعنی که فعالیت خود رو ادامه داده ایستاده است، یعنی که جمهوری مردم یعنی میخواهند که با همچون یک همچون دیگر شهروندهای دنیا قدم خود رو استوار گذاشته، یعنی که در پیشرفت جهان سهمگذار باشه. برای همین مردم امروز بیشتر یعنی که رو وعده است با یعنی قانون‌های دنیوی بعضی از مردم ممکن یعنی که بیشتر این طرفداری این هستند. ما در همه هر دوش اقتصاد پیدا برای که هم دنیاویش برای دنیامان هم آخرتش اینش برای آخرت ما در هر دوش بهتر است. چرا بیشتر مردم خواستن در جامعه دنیوی زندگی کنند؟ یک این که سیاست دولت ما این دولت دنیوی است، این مسئله نخستین است. دوم این که تمام دنیا که امروز اکثریت کشورهای پیشرفته نیز دولت‌های دنیوی هستند، شاید مردم به این هم پیروی میکنند و اون کشورهایی که مثلا از لحاظ علم و تکنیک، اقتصاد، فرهنگ نیز پیشرفته هستند، مثلا کشورهای غرب اگر در نظر داشته باشیم اونها نیز دولت‌های دنیوی هستند و مردم شاید از این هم پیروی میکرده باشند. و دیگر اینکه در جامعه دنیوی زیستن شاید آزادتر باشد از لحاظ اندیشه، از لحاظ سر و لباس و دیگر منتالیته، تفکر و غیره و هکذا ها. و دیگر اینکه شاید طلب زمانه معاصر هم باشد که زمانه معاصر آزاد اندیشه هست، آزاد فکری هست و آزاد بودن است. شاید این هم باشه. همین جامعه دنیوی اوزی چقدر که ما زندگی کردیم خیلی خوب است، همه طرفا نه جنگ است نه یگون خوب است، دولت پیشرفته است، ساز است، یگون کمبودی نیست، خیلی شکرانه خداوند یگون چی کمبود نیست مردم، خیلی خداوند باز آبادش کنه، همین صد روز یگون کمبودی نیست. می‌بینم بعضی مردم دنیوی را قبول میکنن، بعضیش اروپایی را، بعضیش اسلامی را، هر یک کس در دست خود وابسته است خودش است.